بستنی چوبی یا کیم بستنی. مواد لازم: شیر 1 لیتر 4 پیمانه، شکر 150 گرم برابر با 2/3 پیمانه، خامه 100 گرم، وانیل کمی، در صورت خواستن روکش شکلاتی 150 گرم شکلات. چهار پیمانه شیر رو داخل ظرفی که روی حرارت میخوام بذارم میریزم. دو سوم پیمانه شکر بهش اضافه میکنم و روی حرارت میذارم. گاهی باید هم زد تا هم شکر حل بشه و هم اینکه رویه نگیره و ته نگیره. شیر باید همچنان حدود نیم ساعت با حرارت متوسط بجوشه تا 4 پیمانه به 2 پیمانه تبدیل بشه و رنگ اون یه مقداری کرم رنگ بشه، مثل این. بعد کمی وانیل بهش اضافه میکنم و 100 گرم خامه صبحانه. هم میزنم تا خامه هم یه مقداری حل بشه، اما اگر کامل حل نشد ایرادی نداره. بعد توی قالب‌های مخصوص بستنی چوبی و اگر در دسترستون نبود توی لیوان‌ها و استکان‌های کوچک بریزین. روی اونو فویل میکشم با نوک یک کارد تیز یه حفره کوچیک وسط اونها ایجاد میکنم تا بتونم چوب‌های بستنی رو داخل بستنی فرو کنم. بعد اونها رو دست کم برای مدت 3 الی 4 ساعت داخل فریزر میذارم. زمانی که خواستین بستنی ها رو در بیارین قبلش میتونین اگر خواستین شکلاتشون کنین. 150 گرم شکلات به اضافه 2 قاشق غذاخوری روغن مایه رو روی بخار آب به روش بنماری ذوب کنید. بعد بستنی ها رو میتونین به این شکل از توی قالبشون دریارین، توی ظرف آب داغ بزنین برای چند ثانیه و بعد بستنی ها رو درارین. البته اگر 5 دقیقه زودتر از فریزر خارج کنید کامل میتونین بدون اینکه توی ظرف آب داغ بزنین بستنی رو از توی قالب در بیارین. اون رو روکش شکلاتیش میکنم، شکلاتی که ذوب کردم و خنک شده. شکلات نباید گرم باشه یا داغ باشه. از اون گرما یه مقداری باید افتاده باشه اما خنک هم نباشه. میتونین به این شکل روکش شکلاتی داشته باشین یا اینکه به این شکل بدون روکش شکلاتی اونا رو نوش جان کنین. میتونین از انواع مغزها برای روی اونها یا اینکه داخل اونها هم استفاده کنین. دوستان گلم، لایک، کامنت و اشتراک فراموش نشه. خدا نگهدار همه شما.